السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه گذشته ذکر حضرت کعب بن مالک و دیگر صحابه‌ای که در غزوه تبوک از همراهی بازمانده بودند و ناراحتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این امر بیان شده بود. در این باره حضرت مصلح موعود نیز سخن فرمودند و به جماعت نصیحتی کردند. ایشان می‌فرمایند در احادیث آمده است که 3 مؤمن نیز در آن جنگ شرکت نکرده بودند. از یکی از آنان در احادیث بیانی طولانی نقل شده. او می‌فرماید، یعنی آن صحابی، که وقتی پس از بازگشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزد ایشان رسیدم از مردم پرسیدم بگویید آیا دیگر کسانی که از جنگ بازمانده بودند نیز آمده اند یا نه؟ و آنان چه عذرهایی آوردند و با آنان چه رفتاری شده است؟ گفتند مردم می آیند و عذرخواهی می کنند و می گویند ای رسول خدا برای ما دعا کنید تا بخشیده شویم و شما برایشان دعا می فرمایید. او می گوید به فکرم رسید، یعنی حضرت کعب، که من هم عذری بیاورم تا از سرزنش رهایی یابم، ولی سپس اندیشه دیگر در دلم افتاد. از صحابه پرسیدم چه کسانی آمده اند؟ آنان نامهایی بردند که همه از منافقان بودند. تنها 2 مؤمن را نام بردند و گفتند که آنان هیچ عذری نیاوردند بلکه به خطای خود اعتراف کردند. پس در دل گفتم چرا من خود را با منافقان همراه کنم؟ بهتر است به جای آوردن عذرهایی که در حقیقت عذر نیستند صادقانه بگویم که خطا کردم. هرچه می‌خواهید با من رفتار کنید. پس از این اندیشه تصمیم گرفتم به گناه خود اعتراف کنم و بدین گونه خداوند متعال را از پیوستن به منافقان نجات داد. آنگاه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفتم و صریحاً عرض کردم که سستی و غفلتی از من سر زد که در غزوه شرکت نکردم، وگرنه هیچ عذر واقعی نداشتم. بر این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که تا زمانی که فرمان خداوند متعال درباره تو نازل نشود از تو قطع رابطه خواهد شد. نام این صحابی کعب بن مالک بود. او بیان می کند که این فرمان برای ما بسیار سخت بود، زیرا در مدینه همه مسلمان بودند و حتی هیچ یک از منافقان جرأت نمی کرد با ما سخن بگوید. این ماجرا را به اختصار بیان کردم. تفصیل آن را در خطبه پیشین گفتم. ایشان در خطبه چنین فرمودند و سپس همان گونه که عرض کردم در این باره جماعت را نصیحت کردند. حضرت مصلح موعود می‌فرمایند در اینجا من دیدم، یعنی در قادیان، و این مربوط به سال 1936 میلادی است، که کسانی که با آنان سخن گفتن ممنوع است، یعنی کسانی که مجازات شدند، به خانه‌های احمدیان در محله ها می‌روند و اهل محل گویا در خوابند و متوجه نمی‌شوند. برخی از احمدیان اینجا مار می‌پرورند، ولی باید بدانند که این مارها نمی‌توانند خداوند را بگزند، نه پیامبرش را و نه خلیفه را.
آنان تنها کسانی را خواهند گزید که خودشان آنان را پرورده اند. ما به فضل خداوند متعال در امانیم، زیرا هر که را خداوند در پناه خود گیرد، چه کسی میتواند او را گزند رساند؟ این مارها تنها کسانی را خواهند گزید که بتوانند بگزند، و افسوس که برخی با دیدن رفتار این مارها چشم پوشی می کنند. در آن زمان برخی فتنه ها پدید آمده بود که به همین سبب ایشان ناچار به چنین سخنانی شدند. به هر حال در مدینه چنان که ایشان ادامه می دهند، هیچ منافقی نیز نمی توانست با آنان سخن بگوید. کعب ابن مالک رضی الله عنه روایت می کند که چند روز پس از آن فرمان معلوم شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که همسران و فرزندان نیز از آنان جدا شوند. از میان ما 3 نفر یکی از صحابه پیر بود. همسر او نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفت و عرض کرد: ای رسول خدا، شوهر من پیش از این نیز چون پیر و ناتوان است، نه غذا می‌خورد و نه می‌خوابد و به سبب کهولت سن همیشه نیازمند کمک است. او از پیش نیز در وضعیتی نبود که روابط زناشویی داشته باشد. اگر اجازه دهید من در خورد و خوراک به او کمک کنم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: خب، تا همین اندازه اجازه هست. حضرت کعب میگویند: به فکرم رسید که چرا من نیز برای خود چنین اجازه‌ای نگیرم، ولی سپس اندیشیدم که او پیر است و من جوانم، برای من چنین کاری شایسته نیست. پس به همسرم گفتم: به خانه پدرت برو، مبادا روزی تو را بخوانم و تو پاسخ دهی. به هیچ کس دیگر امیدی نداشتم که با من سخن گوید. تنها به سبب محبت و شفقت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گمان می‌کردم که با دیدن رنج من دلشان به رحم آید. از این رو در مجلس ایشان می‌رفتم و با صدای بلند می‌گفتم: السلام علیکم، و سپس می‌نگریستم که آیا لبان مبارکشان حرکت می‌کند یا نه، ولی ایشان پاسخ نمی‌دادند. من از اضطراب برمیخواستم و میپنداشتم که شاید لبانشان حرکت کرده، ولی من ندیدم. پس از مجلس بیرون میرفتم و باز میگشتم و دوباره با صدای بلند میگفتم: السلام علیکم، و باز به لبانشان مینگریستم. باز برمیخواستم و میرفتم و باز میگشتم، ولی ایشان پاسخ نمیدادند. تنها گاهی از گوشه چشم به من مینگریستند. او میگوید: چون روزهای بسیار گذشت، نزد پسرعموی خود رفتم که همیشه با او میخوردم و مینوشیدم و زندگی میکردم. او در باغ خود مشغول کار بود. به او گفتم: ای برادر، تو محرم راز منی. ما همیشه با هم بوده ایم و هیچ سخنی از یکدیگر پنهان نداشته ایم. تو خوب میدانی که من مسلمان مخلصم و هیچ نشانه ای از نفاق در من نیست. امروز از اضطراب نزد تو آمدم تا بپرسم آیا من منافقم؟ ولی او هیچ پاسخی نداد و تنها به آسمان نگریست، که معنایش این بود که خدا و پیامبرش بهتر می‌دانند. او میگوید: چون آن برادرم که محرم راز من بود چنین پاسخی داد، احساس کردم زمین بر من تنگ شده است. از دیوار باغ بالا رفتم و بیرون آمدم و دیوانه‌وار به سوی شهر روان شدم. چون به نزدیکی شهر رسیدم، مردی به من نزدیک شد و پرسید: آیا تو فلان شخصی؟ گفتم: آری. پس نامه‌ای به من داد و گفت: این را فلان پادشاه فرستاده است. او پادشاه مسیحی از عرب بود که زیر فرمان حکومت روم بود. نامه را گشودم و خواندم. در آن نوشته بود: ما می‌دانیم که تو از بزرگان عربی و محمد صلی الله علیه و آله و سلم تو را خوار کرده است، در حالی که باید تو را گرامی می داشت. اگر نزد من بیایی، با تو چنان رفتار خواهم کرد که شایسته مقام توست. مالک می گوید: پاسخی که برادرم یعنی پسر عمویم در باغ به من داده بود دلم را زیر و رو کرده بود و هنوز بیقراری در من بود. چون آن نامه را دیدم، حالتی از بهت بر من چیره شد و اندیشیدم که این آخرین حمله شیطان است، مبادا قدمم بلغزد. پس به آن قصد گفتم: به دنبال من بیا. در جایی مردی را دیدم که کوره‌ای می‌فروخت.
نامه را پاره پاره کردم و در آتش انداختم و به او گفتم به پادشاهت بگو پاسخ این است. این آخرین لحظات ابتلا و رنج آنان بود. سرانجام خداوند متعال رحم فرمود و به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وحی کرد که خطای آنان بخشیده شده است. حضرت مصلح موعود در جای دیگر می‌فرمایند ماجرای کعب بن مالک چقدر آموزنده است. او در تمام غزوات همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. حتی در فتح مکه نیز حضور داشت، ولی در غزوه تبوک از روی سستی عقب ماند. نبی کریم صلی الله علیه و سلم او را به چنان مجازاتی سخت دچار کردند که حتی پاسخ سلامش را نیز نمی‌دادند. به همه مسلمانان دستور داده شد که با او سخن نگویند تا آنجا که همسرش نیز از او جدا شد. در همان حال فرستاده ای از پادشاه غسان نزد او آمد و نامه ای آورد که در آن نوشته بود صاحب تو قدر تو را ندانست، نزد من بیا. او در پاسخ گفت این آخرین حمله شیطان است و نامه را در تنور انداخت و به فرستاده گفت این پیام را به پادشاهت برسان. اما حضرت مصلح موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که مردم امروزی چنین نیستند. در جماعت آن زمان حالتی بود که اگر کسی بازپرسی یا سوال میشد میگفتند به خدمات ما توجهی نشد، قدر ما دانسته نشد. باید دانست که نظام چیز دیگری است و کار کردن چیز دیگر و برای حفظ نظام هر کس خطایی کند از او بازخواست می شود، هر که باشد. پس باید تحت فرمان خداوند متعال برای دین چنان کوشش کنید که شیطان را بگریزانید، اما هرگز برای این کار نکنید که از شما تعریف شود. و پس از انجام کار چنین تصور نکنید که از خطاهای شما بازپرسی نخواهد شد. سپس بر خداوند منت مگذارید و از منت و آزار پرهیز کنید. با همه وسایل ممکن به اسلام خدمت کنید. احسان نکنید بلکه خدمت نمایید. همین باید انگیزه شما برای خوشنودی خداوند متعال باشد. این بخشی از خطبه‌های آغاز خلافت بود و مربوط به سال 1936 میلادی. سفر غزوه تبوک سفری بسیار حکیمانه و پربرکت ثابت شد تا آنجا که در سراسر سرزمین عرب هیبت مسلمانان مستقر گردید و در مدت کوتاهی پرچم اسلام در سراسر عرب به اهتزاز درآمد. در این باره نیز حضرت مصلح موعود رضی الله عنه بیان فرمودند می‌فرمایند که پس از بازگشت از تبوک مردم طائف نیز آمدند و اطاعت را پذیرفتند. پیشتر با مسلمانان می جنگیدند، اما اکنون یکی پس از دیگری آمدند و اجازه ورود به حکومت اسلامی را خواستند و در مدت کوتاهی پرچم اسلام بر سراسر عرب برافراشته شد. پس از بازگشت سریه‌ای نیز انجام شد که به سریه حضرت خالد بن ولید معروف است که به سوی نجران نزد قبیله بنی عبدالمدان از بنی حارث بن کعب فرستاده شد. عبدالمدان که قبیله‌ای به او منسوب است جد اعلای بنی حارث بود و نامش عمرو بن یزید بود. بر اساس روایت ابن سعد این سریه در ربیع الاول سال 10 هجری رخ داد، در حالی که ابن هشام آن را در ربیع الاخر یا جمادی الاول سال 10 هجری ذکر کرده است. در کتاب سیرت خاتم النبیین حضرت میرزا بشیر احمد صاحب تاریخ سریه خالد بن ولید به سوی نجران را ربیع الاول سال 10 هجری بیان کردند. به هر حال تفصیل آن چنین است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت خالد دستور دادند که پیش از جنگ 3 بار آنان را به اسلام دعوت کنه. یعنی کسانی که سریه به سویشان فرستاده شده بود اگر اسلام را بپذیرند بهتر است و اگر نپذیرند و قصد جنگ داشته باشند باز هم 3 بار آنان را به اسلام دعوت کن و اگر باز هم جنگ خواستند آنگاه بجنگ. پس حضرت خالد دقیقاً چنین کرد و همه آنان مسلمان شدند. بنابراین حضرت خالد در میان آنان اقامت گزید، یعنی تبلیغ کرد و جنگی در نگرفت و آنان مسلمان شدند.
حضرت خالد در میان آنان ماند و به آنان کتاب خدا و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را آموزش داد و این همان دستوری بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او داده بودند. پس از آن حضرت خالد نامه‌ای به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرستاد و چنین نوشت: به حضور حضرت محمد رسول خدا صلی الله علیه و سلم از سوی خالد ابن ولید: السلام علیک یا رسول الله و رحمت الله و برکاته. من خدایی را که جز او معبودی نیست سپاس میگویم. اما بعد، ای رسول خدا، خداوند متعال بر شما رحمت نازل فرماید. شما مرا به سوی بنی حارث فرستادید و به من دستور دادید که 3 روز آنان را به اسلام دعوت کنم. اگر اسلام را بپذیرند در میانشان بمانم و احکام اسلام، قرآن کریم و سنت رسول را به آنان بیاموزم و اگر اسلام را نپذیرند با آنان بجنگم. برخی جزئیات در روایات ذکر نشده یا در منابع دیگر با مطالبی دیگر درآمیخته است، اما تعلیم اسلام این است که کسی را به زور مسلمان کنند. مقصود این بود که اگر آنان پیمان نپذیرفتند و باز هم قصد جنگ داشتند آنگاه جنگ جایز است. پس حضرت خالد میگوید: من نزد آنان رفتم و طبق دستور شما 3 روز آنان را به اسلام دعوت کردم و سوارانی نزدشان فرستادم که ای بنی حارث، اسلام را بپذیرید تا در امان باشید. پس مردم اسلام را پذیرفتند و از جنگ دست کشیدند. از این جمله نیز به روشنی معلوم می شود که آنان آغازگر جنگ نبودند و این سریه نیز برای جنگ فرستاده نشده بود، بلکه برای تبلیغ بود و تبلیغ انجام شد. سپس حضرت خالد نوشت: اکنون من در میان آنان مقیمم و اوامر و نواهی و احکام دین را به آنان می آموزم. هر فرمانی که از جانب شما صادر شود مطابق آن عمل خواهم کرد. و السلام علیک یا رسول الله و رحمت الله و برکاته. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ به نامه حضرت خالد چنین فرمودند: بسم الله الرحمن الرحیم. از جانب محمد رسول خدا صلی الله علیه و سلم به خالد ابن ولید سلام. من ستایش می کنم آن خدایی را که جز او هیچ معبودی نیست. اما بعد، نامه تو همراه با قاصد به ما رسید و دانستیم که قبیله بنی حارث اسلام را پذیرفتند و پیش از آغاز جنگ به لا اله الا الله محمد رسول الله شهادت دادند و این هدایت الهی است که خداوند متعال شامل حال آنان فرموده است. پس تو آنان را به ثواب الهی بشارت ده و از عذاب الهی بیم ده و خود با چند تن از ایشان نزد ما حاضر شو. و السلام علیک و رحمت الله و برکاته. حضرت خالد پس از دیدن این فرمان چند تن از افراد بنی حارث را همراه خود برد و در خدمت رسول خدا صلی الله علیه و سلم حاضر شد. نامهای آنان چنین است: قیس بن حسین، یزید بن عبدالمدان، یزید بن معجل، عبدالله بن غراد، شداد بن عبدالله و عمرو بن عبدالله. هنگامی که این افراد در حضور رسول خدا صلی الله علیه و سلم حاضر شدند، آن حضرت با دیدن آنان فرمودند: این چه کسانی هستند؟ چنین به نظر می رسد که اینان از مردم هندند. عرض شد: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، اینان از قبیله بنی حارثند. آنان به رسول خدا صلی الله علیه و سلم سلام کردند و گفتند: ما گواهی می دهیم که شما رسول خدا هستید و جز خدا هیچ معبودی نیست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: من نیز گواهی می دهم که جز خدا هیچ معبودی نیست و بی تردید من فرستاده او هستم. سپس فرمودند: آیا شما همان مردمی نیستید که هرگاه با دشمن خود می جنگید او را می گریزاندید؟ آنان خاموش ماندند و هیچ یک پیش نیامد و سخنی نگفت. رسول خدا صلی الله علیه و سلم بار دوم همان سخن را تکرار فرمودند. باز هم خاموش ماندند و هیچ کس پاسخ نداد. بار سوم نیز آن را فرمودند. باز کسی پیش نیامد تا آنکه حضرت برای بار چهارم فرمودند:
هرگاه با دشمن می جنگید او را می گریزاندید، یعنی شما خود را بسیار نیرومند می پنداشتید. در آن هنگام یزید بن عبدالمدان عرض کرد: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، آری ما همان مردمی هستیم که هرگاه با کسی می جنگیدیم او را می گریزاندیم. و 4 بار نیز همین سخن را تکرار کرد که ما جنگاوران و دلاوران بزرگی بودیم، ولی اکنون چنین شده است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: اگر خالد به من نمی نوید که شما اسلام آورده اید، من سرهای شما را زیر پایتان می افکندم. یزید بن عبدالمدان عرض کرد: ما نه از شما و نه از خالد سپاسگزار نیستیم. تازه اسلام آورده بود و گفت: ما از شما سپاسگزار نیستیم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: پس از چه کسی سپاسگزارید؟ گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، ما از خداوند سپاسگزاریم که ما را به وسیله شما هدایت فرمود. پاسخ بسیار نیکویی داد. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: راست گفتی. سپس فرمودند: بگویید به چه سبب در دوران جاهلیت بر دشمنان خود پیروز می شدید؟ گفتند: یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، ما با هم متحد می شدیم و با دشمن می جنگیدیم. آنان می پنداشتند که چون ما متحدیم ناگزیر پیروز خواهیم شد و هیچ کس بر ما چیره نمی شود. چون اسلام آمد و همه قبایل را یکی کرد و قبایل گوناگون نیز یک دل شدند، آنان دریافتند که این مردم نیز متحدند و صلاح در این است که با آنان نجنگیم، بلکه نه تنها نجنگیم بلکه اسلام را بپذیریم، زیرا این دین حق است. رسول خدا صلی الله علیه و سلم قیس بن حسین را به عنوان امیر بنی حارث منصوب فرمودند و در پایان ماه شوال یا آغاز ذوالقعده آنان را مرخص کردند. 4 ماه پس از بازگشت آنان به قوم خود، رسول خدا صلی الله علیه و سلم از دنیا رحلت فرمودند. آخرین غزوه آن حضرت غزوه تبوک بود و آخرین لشکر یا سریه‌ای که ایشان اعزام فرمودند لشکر اسامه بود. تفصیل لشکر اسامه پیشتر در ذکر ایشان و در ذکر حضرت ابوبکر رضی الله عنه بیان شده است. با این حال مختصراً با اندکی پس زمینه در اینجا نیز بیان می شود. در روایت بخاری آمده است که حضرت انس بن مالک روایت می کند نبی کریم صلی الله علیه و سلم پس از آن که خبری از آنان برسد مردم را از شهادت حضرت زید، حضرت جعفر و حضرت عبدالله بن رواحه آگاه ساختند. فرمودند: زید پرچم را برداشت. این پیش از لشکر اسامه بود و شهید شد. سپس جعفر آن را گرفت و او نیز شهید شد. سپس ابن رواحه پرچم را گرفت و او نیز شهید شد و چشمان مبارک پیامبر صلی الله علیه و سلم اشکبار بود. آنگاه یکی از شمشیرهای خدا، خالد ابن ولید، پرچم را گرفت تا آنکه خداوند او را بر دشمنان پیروز گردانید. پس از بازگشت از حجة الوداع، هنگامی که نبی کریم صلی الله علیه و سلم به مدینه منوره بازگشتند، از سوی جنوب دیگر خطری برای اهل مدینه باقی نمانده بود، ولی از سوی شمال هنوز خطر رومیان وجود داشت، زیرا آن مسیحیان هنوز به نیروی خود مغرور بودند و هر لحظه ممکن بود از جانب آنان حمله صورت گیرد. افزون بر این، خون شهدای جنگ مؤته نیز هنوز بی پاسخ مانده بود، زیرا در آن جنگ به سبب مهارت حضرت خالد ابن ولید لشکر مسلمانان توانست به سلامت به مدینه بازگردد. پس از پایان حج چند روزی بیش نگذشته بود که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمان دادند تا لشکری به فرماندهی حضرت اسامه بن زید برای حمله به شام آماده شود. آماده سازی لشکر اسامه 2 روز پیش از وفات رسول خدا صلی الله علیه و سلم در روز شنبه کامل شد و آغاز آن پیش از بیماری آن حضرت بود. در پایان ماه صفر فرمان آماده سازی برای جنگ با رومیان صادر شد. حضرت اسامه را فرا خواندند و فرمودند: به سوی جای شهادت پدرت روانه شو، همانجا که حضرت زید در نخستین جنگ شهید شد. فرمودند: آنجا برو و دشمنان را با اسبان در هم شکن. من تو را امیر این لشکر قرار دادم. در روایت دیگری آمده است که نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمودند:
بلغا و داروم را با اسبان در نورد. بلغا منطقه‌ای در سرزمین شام است میان دمشق و وادی القرا و داروم مکانی است در فلسطین پس از غزه در مسیر مصر. و هنگام فرمان حرکت به سوی شام فرمودند صبحگاهان بر اهل اوبنا حمله کن. اوبنا نام مکانی در شام در سمت بلغاست. و فرمودند با شتاب حرکت کنید تا پیش از آن که خبر به آنان برسد به ایشان برسید. پس اگر خداوند متعال شما را پیروز گرداند در آنجا اقامت را کوتاه کنید و راهنمایانی با خود ببرید و دیدبانان و جاسوسان را پیشاپیش روانه کنید. نبی کریم صلی الله علیه و سلم با دست مبارک خود برای حضرت اسامه پرچمی بستند و فرمودند به نام خدا و در راه او جهاد کن و با آن کس که خدا را انکار کند بجنگ و خیانت مکن. کودکان و زنان را مکش و آرزوی رویارویی با دشمن مکن. این جمله نیز اشاره به خطر دشمن دارد که اگر دشمن حمله کند باید مقابله کرد ولی نباید آرزوی جنگ داشت. سپس فرمودند بیگمان نمیدانید شاید به سبب آن آزموده شوید ولی بگویید اللهم اکفناهم بما شئت واصرف عنا حربهم. ای خدا ما را در برابر آنان کفایت فرما چنان که خود خواهی و جنگشان را از ما دور گردان. این دعا را نیز آموختند که اگر ممکن است جنگ را بپذیرید. بپرهیزید. پس اگر با آنان روبرو شدید و جنگ در گرفت و آنان فریاد و هیاهو کردند بر شماست که وقار و خاموشی را نگه دارید. آنگاه با آرامش و وقار بجنگید و میان خود نزاع مکنید. اگر چنین کنید ترسو خواهید شد و هیبت و شکوه شما از میان خواهد رفت. در میان خود اتحاد پدید آورید و بگویید اللهم نحن عبادك وهم عبادك نواصينا ونواصيهم بيدك انت تكفينا اياهم. ای خدا ما بندگان توییم و آنان نیز بندگان تو اند. پیشانی های ما و آنان در دست قدرت توست و تنها تویی که میتوانی ما را از آنان کفایت کنی و بدانید که بهشت در زیر سایه شمشیر هاست. حضرت اسامه پرچمی را که از دست مبارک رسول خدا صلی الله علیه و سلم بسته شده بود گرفت و آن را به حضرت بریده بن حسید سپرد و لشکر را در مکانی به نام جرف گرد آورد. جرف در 3 مایلی شمال مدینه واقع است. هیچ یک از مهاجران و انصار بزرگ باقی نماند مگر آنکه برای این جنگ فرا خوانده شد. از جمله حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت ابو عبیده بن جراح، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت سعید بن زید، حضرت قتاده بن نعمان و حضرت سلم بن اسلم که همگی تحت فرمان حضرت اسامه قرار گرفتند. برخی از مردم سخنانی آغاز کردند و گفتند این جوان بر مهاجران نخستین امیر گماشته می شود در حالی که در میان آنان صحابه بزرگ حضور دارند و این پسر را امیر ساختند. چون این سخن به رسول خدا صلی الله علیه و سلم رسید سخت خشمگین شدند. در آن هنگام سر مبارک خود را با دستمالی بسته بودند و ردایی بر دوش داشتند. بر منبر بالا رفتند و پس از حمد و ثنای خداوند متعال فرمودند ای مردم، سخنانی درباره امیر ساختن اسامه به من رسیده است. اگر بر امیر ساختن اسامه اعتراض دارید پیشتر نیز بر امیر ساختن پدرش اعتراض کرده بودید. به خدا سوگند او شایسته امارت بود و پس از او پسرش نیز شایسته امارت است. او از کسانی بود که نزد من از همه محبوبتر بودند و بی تردید این هر دو از کسانی اند که درباره آنان جز نیکی و خیر نمیتوان اندیشید. پس برای این مرد یعنی اسامه خیر و نیکی را پاس دارید زیرا او از بهترین های شماست. مسلمانانی که همراه حضرت اسامه روانه می شدند پس از وداع با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی لشکر در محل جرف می رفتند تا در آنجا به سپاه بپیوندند.
بیماری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شدت یافت، اما ایشان پیوسته تأکید می‌فرمودند که لشکر اسامه را روانه کنید. این لشکر به هر حال باید برود. در روز یکشنبه درد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیشتر شد. هنگامی که حضرت اسامه از لشکر بازگشتند، پیامبر در حالت بیهوشی بودند. وقتی بیماری شدت یافت و حضرت اسامه آگاه شدند، بازگشتند. در آن روز مردم به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دارو خورانده بودند. حضرت اسامه سر خود را خم کرده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بوسیدند. ایشان قادر به سخن گفتن نبودند، اما هر دو دست خود را به سوی آسمان بلند کرده و بر سر حضرت اسامه نهادند. حضرت اسامه میگویند دانستم که ایشان برای من دعا می کنند. سپس حضرت اسامه به سوی لشکر بازگشتند. روز دوشنبه دوباره نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمدند و دیدند که حال ایشان بهتر شده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند به برکت خداوند متعال روانه شو. حضرت اسامه پس از وداع با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی لشکر خود رفتند و به مردم فرمان حرکت دادند. هنوز قصد حرکت داشتند که شخصی از سوی مادرشان حضرت ام ایمن پیامی آورد که به نظر می رسد آخرین لحظات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرا رسیده است. بر این اساس حضرت اسامه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر شدند و حضرت عمر و حضرت ابو عبیده نیز همراه ایشان بودند و پیامبر در حالت احتضار بودند. اندکی بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافتند. به همین سبب لشکر مسلمانان از محل جرف به مدینه بازگشت. حضرت بریده بن حصیب پرچم حضرت اسامه را برداشت و آن را بر در خانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نصب کرد. بر اساس روایتی دیگر هنگامی که لشکر حضرت اسامه در ذوخشب بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافتند. ذوخشب نیز در فاصله یک شب راه از مدینه واقع شده و در مسیر شام قرار دارد. به هر حال آنان بازگشتند. پس از آنکه بیعت با حضرت ابوبکر صورت گرفت و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به وصال حق رسیدند، حضرت ابوبکر به حضرت برید بن حصیب فرمان دادند که پرچم را برداشته نزد اسامه بروند تا ایشان برای انجام مأموریت خود روانه شوند. حضرت بریده پرچم را به محل نخستین تجمع لشکر آوردند. گفته شده است که شمار این لشکر 3000 نفر بود که از میان آنان 1000 نفر سوار نظام بودند. بر اساس روایتی دیگر حضرت اسامه بن زید با 700 نفر به سوی شام فرستاده شدند. در روایتی آمده است که در روز دوم پس از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر اعلان عمومی کردند که مأموریت اسامه به انجام خواهد رسید. هیچ یک از افراد لشکر اسامه در مدینه باقی نمانند، بلکه همگی در جرف به لشکر ایشان بپیوندند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه بیان می‌فرمایند هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافتند، سراسر عرب مرتد شد و حتی انسان‌های شجاعی چون حضرت عمر و حضرت علی نیز با دیدن این فتنه دچار اضطراب شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روزهای نزدیک به وفات خود لشکری را برای حمله به سرزمین روم آماده کرد و حضرت اسامه را فرمانده آن قرار داده بودند. این لشکر هنوز روانه نشده بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافتند. پس از وفات ایشان و ارتداد عرب، صحابه اندیشیدند که اگر در چنین زمان شورش و بغاوت لشکر اسامه برای حمله به سرزمین روم فرستاده شود، در مدینه جز پیرمردان، کودکان و زنان کسی باقی نخواهد ماند و هیچ وسیله‌ای برای دفاع از مدینه نخواهد بود. از این رو تصمیم گرفتند که هیئتی از بزرگان صحابه نزد حضرت ابوبکر رضی الله عنه برود
و از ایشان درخواست کند تا اعزام لشکر را تا فروکش کردن شورش به تأخیر اندازد. پس حضرت عمر و دیگر صحابه بزرگ نزد ایشان رفتند و این درخواست را مطرح کردند. هنگامی که حضرت ابوبکر این سخن را شنیدند با خشم فراوان به آن هیئت پاسخ دادند: آیا می‌خواهید که پس از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پسر ابو قحافه یعنی ابوبکر نخستین کاری که انجام دهد این باشد که لشکری را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمان اعزامش را داده بودند متوقف سازد؟ سپس فرمودند: به خدا سوگند اگر سپاه دشمن به مدینه درآید و سگها پیکر زنان مسلمان را بر زمین بکشانند، باز هم من لشکری را که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمان اعزامش را داده اند متوقف نخواهم کرد. این شجاعت و دلیری در حضرت ابوبکر به سبب همان وعده الهی بود که فرمود: محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار. همان گونه که سیمی نازک وقتی به برق متصل شود نیروی عظیم در آن پدید می آید، به همین ترتیب در نتیجه ارتباط با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیروان ایشان نیز مصداق اشداء علی الکفار شدند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام درباره روانگی سپاه اسامه در کتاب لطیف خود سر الخلافه می‌فرمایند: ابن اسیر در تاریخ خود نوشتند که هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافتند و خبر وفات ایشان به مکه و به والی آن عتاب بن اسید رسید، عتاب پنهان شد و مکه به لرزه افتاد و نزدیک بود که مردم آن مرتد شوند. و نیز نوشته است که عرب مرتد شد از هر قبیله، چه عوام و چه خواص گروهی مرتد شدند. نفاق آشکار گردید و یهودیان و مسیحیان گردنهای خود را برافراشتند تا ببینند که مسلمانان اکنون ضعیف شدند و میتوان بر آنان حمله کرد. مسلمانان نیز به سبب وفات پیامبرشان و کمی شمار خود در برابر کثرت دشمنان در وضعی قرار گرفتند همچون گوسفندان در شب بارانی که خیس و ناتوان از حرکتند. مردم به حضرت ابوبکر گفتند: این مردم تنها لشکر اسامه را لشکر مسلمانان می‌دانند و چنان که می‌بینید عرب بر شما شوریده است. پس شایسته نیست که این گروه از مسلمانان را از خود جدا کنید. حضرت ابوبکر فرمودند: سوگند به آن ذات که جان من در قبضه قدرت اوست، اگر یقین کنم که درندگان مرا خواهند رو بود، باز هم لشکر اسامه را طبق فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواهم فرستاد. آنچه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مقرر فرمودند من نمیتوانم آن را نسخ کنم. خلاصه آن که ایشان فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را به درستی برپا داشتند و اجرا کردند و به صحابه‌ای که در لشکر اسامه بودند دستور دادند که به لشکر بازگردند. فرمودند: هر کس که پیشتر در لشکر اسامه بوده و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را به پیوستن به آن امر فرمودند هرگز نباید عقب بماند و من نیز اجازه عقب ماندن به او نخواهم داد. حتی اگر ناچار باشد پیاده برود باید همراه شود. پس هیچ کس از آن لشکر باز نماند و همه حرکت کردند. به هر حال درباره اعزام این لشکر به فرمان حضرت ابوبکر آمده است که وقتی سپاه اسامه طبق دستور ایشان در محل جرف گرد آمد، حضرت ابوبکر شخصا به آنجا رفتند، لشکر را بازبینی کردند و آن را منظم ساختند. همچنین نقل شده است که حضرت ابوبکر به حضرت اسامه فرمودند: اگر صلاح می‌دانید حضرت عمر را برای یاری در کارهای من در مدینه باقی بگذارید، زیرا حضرت عمر نیز در آن لشکر بودند. حضرت اسامه اجازه دادند. پس از این واقعه هرگاه حضرت عمر با حضرت اسامه دیدار می‌کردند، حتی پس از آن که خود خلیفه شدند، ایشان را مخاطب ساخته می‌گفتند: السلام علیک ایها الامیر، یعنی ای امیر سلام بر تو. و حضرت اسامه در پاسخ می‌فرمودند: غفر الله لکم، یعنی خدا شما را بیامرزد. حضرت ابوبکر به همراه دستورهای خود به حضرت اسامه چنین فرمودند: هر آنچه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به تو فرمان دادند
همان را انجام بده. در اجرای اوامر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ گونه کوتاهی مکن. جزئیات جنگ پیشتر بیان شده است، از این رو آن را تکرار نمی کنم. این لشکر همان گونه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده بودند پیروزمندانه بازگشت. دشمن یا کشته شد یا اسیر گردید و در این جنگ هیچ مسلمانی جان خود را از دست نداد. بر اساس روایات این لشکر پس از 40 تا 70 روز اقامت در بیرون به مدینه بازگشت. محبت حضرت ابوبکر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنان بود که فرمودند چگونه ممکن است به سر ابو قحافه گره آن پرچمی را بگشاید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خود با دستان مبارکشان بستند. از این رو هنگام بازگشت لشکر اسامه گره آن پرچم گشوده نشد و آن پرچم بعدها نیز در خانه حضرت اسامه باقی ماند تا آنکه ایشان وفات یافتند. اللهم صل علی محمد و آل محمد. این بخش از غزوات به پایان رسید. در آینده به خواست خدا به جنبه‌های دیگری از سیره خواهیم پرداخت. در این وقت می‌خواهم از 2 مرحوم یاد کنم و بعد از آن انشاءالله نماز جنازه را نیز اقامه خواهم کرد. آقای عزیزالرحمن خالد مربی سلسله در روزهای اخیر در سن 79 سالگی در آمریکا وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. پدر بزرگ مادری مرحوم حضرت میان رنگ علی رضی الله تعالی عنه از اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. داستان ورود آقای عزیزالرحمن خالد به جامعه نیز چنین است که خود میگفتند زمانی که در کلاس 7 بودم روزی در مجمع صبحگاهی مدرسه تعلیم الاسلام های اسکول حضرت مولانا قاضی محمد نظیر صاحب تشریف آوردند و درباره ضرورت و اهمیت وقف زندگی سخنرانی کردند. این سخنرانی تأثیر عمیقی بر بسیاری از شاگردان گذاشت. پس از پایان سخنرانی در دل مرحوم شوق وقف زندگی پدید آمد و مستقیم به جامعه رفتند. پس از مصاحبه کوتاه در سال 1960 میلادی در جامعه پذیرفته شدند و در سال 1969 میلادی مدرک شاهد را از جامعه دریافت کردند. در طول دوران تحصیل در جامعه 9 سال به طور انجامید، زیرا در این مدت دچار سانحه قطار شدند که در نتیجه آن آسیب‌های شدیدی دیدند و 2 سال از دست رفت. اما با وجود این هرگز تسلیم نشدند و خداوند زندگیشان را حفظ کرد. خود می‌گفتند که به دعای حضرت خلیفة المسیح الثالث رحمه الله زندگیم نجات یافت. پس از آن که مبلغ شدند در کشورهای سیرالئون، نیجریه، غنا، تانزانیا و زنگبار خدمت کردند و در پاکستان نیز در مناطق مختلف به عنوان مربی انجام وظیفه نمودند. پس از بازگشت در تحریک جدید و وکالت اشاعت ربوه توفیق خدمت یافتند. نوه ایشان آقای حمزه عبیدالله که مربی فارغ التحصیل جامعه است میگوید آقای عزیزالرحمن میفرمودند که در آفریقا گاهی اوقات چنان میشد که تنها برنج را میجوشاندیم و بر آن نمک میپاشیدیم و همان را میخوردیم، زیرا هیچ خورش یا غذای دیگری در دسترس نبود. گاهی حتی همان برنج پخته نیز میسر نمیشد و چندین روز گرسنه میماندیم. اینها نمونه ای از کارها و فداکاری های مربیان و مبلغین اولیه است که مربیان و مبلغین امروز باید آن را الگوی خود قرار دهند. آقای انیس‌الرحمن انس پسر ایشان میگوید هرگز اجازه نمیدادند غذایی ضایع شود. در ایام جلسه نیز بارها اتفاق میافتاد که به جای گرفتن غذا در بشقاب همان تکه های باقی مانده نان روی میزها را میخوردند و میگفتند اگر حضرت مسیح موعود علیه السلام میتوانند این تکه های نان را بخورند پس ما چرا نتوانیم؟ از جوانی اهل تهجد بودند، خوش اخلاق، معاشرتی، دلسوز، نیکنهاد، پرتلاش و با وفا بودند. با خلافت رابطه عمیق از عشق و عقیدت داشتند. مرحوم از موسیان نیز بودند. زمانی که من در غنا بودم ایشان نیز آنجا بودند. با وفاداری، تلاش فراوان و سادگی کامل خدمت کردند. با بی‌نفسی کار می‌کردند. از ایشان 2 پسر و 3 دختر باقی ماندند و تعداد زیادی نوه و نتیجه دارند. خداوند متعال با مرحوم به مغفرت و رحمت رفتار فرماید و درجاتشان را بلند گرداند. ذکر دوم مربوط به جناب ایدی حمایدی از اندونزی است. ایشان در 22 نوامبر پس از ادای عمره ناگهان بیمار شدند و سپس در همان بیماری در سن 77 سالگی در مدینه منوره وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون.
در خانواده ایشان احمدیت در دهه 1930 میلادی وارد شد، زمانی که دایی ایشان آقای محمد رؤوف به دست حضرت مولانا رحمت علی رضی الله عنه بیعت نمود. پس از آن پدر بزرگ مادری ایشان و مادرشان نیز بیعت کردند. داماد ایشان آقای بسوکی احمد مربی سلسله هستند. او میگوید شب و روز شوق تبلیغ در دلشان بود و همیشه آرزو داشتند که در راه تبلیغ جان دهند. هرگاه با ایشان ملاقات می‌کردیم همواره موضوع گفتگو تبلیغ بود و شیوه تبلیغشان برای بسیاری از مبلغین الهام بخش بود. دخترانشان نیز می‌نویسند که پیش از اذان به مسجد می‌رفتند و در ذکر الهی وقت می‌گذراندند. هر روز قرآن کریم را با ترجمه و تفسیر تلاوت می‌کردند و آیات مربوط به تبلیغ را علامت گذاری می‌نمودند. هرگز نماز تهجد را ترک نکردند. در سن 76 سالگی نیز برای تبلیغ با موتورسیکلت سفر می‌کردند و به فرزندانشان می‌گفتند در قربانی مالی کوتاهی نکنید، این حق خداست. تا حد امکان بیشترین قربانی را انجام دهید و مبادا حتی یک پول از مال جماعت را استفاده کنید، زیرا باید پاسخگوی آن باشید. رهبر گروه عمره ایشان نوشته است که در طول عمره پیوسته می‌گفتند پس از بازگشت از اینجا تبلیغ خواهم کرد و به مردم خواهم گفت که اعضای جماعت احمدیه در مکه عبادت حج را انجام دادند. دکتری که هنگام بیماری ایشان را معاینه کرد پس از وفات گفت خداوند از نیکی‌های او خوشنود شد که سعادت دفن در جنت البقیع نصیبش گردید. در همانجا وفات یافتند و در همانجا در جنت البقیع به خاک سپرده شدند. اکنون در پاکستان احمدیان ما را اجازه نمی‌دهند که احمدیان را در قبرستان دفن کنیم و اگر قبر مسلمانی در نزدیکی باشد میگویند نزدیک آن نروید. اما خداوند به ایشان توفیق داد که در جنت البقیع دفن شوند. حالا اگر بتوانند قبر ایشان را از آنجا نیز بیرون آورند، ولی در آنان چنین قدرتی نیست. این مولوی‌های خود به زودی به انجام خود خواهند رسید ان شاء الله. سکرتر تبلیغ اندونزی آقای بناون وردی میگوید ایشان مبلغی موفق و بسیار پرشور بودند که حقیقتا این شعار را سرلوحه زندگی خود ساخته بودند که هیچ روزی را بدون تبلیغ نگذرانند. موتورسیکلتی قدیمی داشتند و با همان به روستاهای دوردست سفر می‌کردند و حتی به مناطقی می‌رفتند که در آنجا مخالفت وجود داشت و در نتیجه تبلیغ ایشان صدها نفر بیعت کردند. میگویند با خلافت رابطه‌ای بسیار عمیق، محبت‌آمیز و پر از عشق داشتند و به فضل خداوند متعال از موسیان بودند. از بازماندگان ایشان 4 دختر و 10 نوه باقی ماندند. همانطور که گفته شد یکی از دامادشان مربی است. خداوند متعال با ایشان به مغفرت و رحمت رفتار فرماید و درجاتشان را بلند گرداند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.